هرکول پوآرو اثر آگاتا کریستی. با شرکت دیوید ساچت. هیو فریزر، فیلیپ جکسون، پولین موران. اینجور سر صده ها رو اعصاب بعضی ها اثر نامطلوب میذاره. بله شاید، ولی به هر حال میتونه سرگرم کننده باشه برای بسیاری از مردم. رسانه اینترنتی نایت مووی با افتخار ماجرای یک قتل. ساخته کلایو اکستون. آره، این هم از اون حرف هست. درست استینگز و مامورین باید در اینجور شبها بیشتر مراقب باشن. با تمام این حرفا اگه تیری شلیک بشه شنیده نمیشه. خب من دیگه میرم چون ماشین ما همینجا پارک کرده. شب بخیر سرباز رس. شب بخیر پوآرو. شب بخیر. تا فردا. شب بخیر. شب بخیر. مواظب باشیم بچه‌ها. You won't forget your dental appointment at 11, will you, Mr. Poirot? Hercule Poirot does not need to go to the dentist, Miss Lemon. You've put it off once already. My teeth are perfection. It is sacrilege to tamper with them. But why do we not do something constructive about my collars, Miss Lemon? That laundry is in the pay of my enemies. Hercule Poirot's residence. Poirot, please. Oh, Japp here. yes. Chief Inspector Japp. He's here. شب بخیر سرباز رس. موضوع جالبه پوآرو. یادت دیشب در انتهای گاردن نیوز توقف کردیم؟ همون جایی که دوست هستینگز ماشینش رو پارک کرده بود. هستینگز میگفت اگه تیری شلیک بشه در سر و صدای آتش بازی شنیده نمیشه. یادته؟ بله. خب یه نفر این کاری کرده. جدی؟ جنایت نیست، خودکشیه. ولی باید دربارش تحقیق کرد. تا 1 ساعت دیگه میبینمت. تمام قرارهای ملاقات امروز منو لغو کنید مدام. ولی آقای پوآرو، زحمت کشیدی پوآرو. نه مهم نیست. ولی به خاطر قرارهای مهمی که لغو کردم باید ازم قدردانی بشه. جدی میگی؟ البته. متوفا خانم آلنه با خانمی به نام پلندرلیتز زندگی میکرده. اون خانم یک عکاس حرفه‌ایه و از شهرت کافی برخورداره. این خانم در خارج شهر بوده. امروز وقتی به خونه برمیگرده میبینه در منزل قفله. در میزنه. نگران میشه و بعد به پلیس اطلاع میده. ساعت 10:45 همکاران در رو میشکنن و میبینن خانم آلن در حالی که سرش تیر خورده نقش زمین شده. Right, Brett, what's the trouble? Well, the position's all right.
If she shot herself, she'd probably have slipped from the chair into just that position. But the prints on the guns, they're the problem. مشکل اثر انگشته که روی اسلحه باقی مونده. درست مثل اینه که این نفر خواسته اثر انگشت اون زن روی اسلحه نقشه بنده که در این کار موفق نشد. اسلحه در دست چپ، جراحت هم سمت چپ. احتمالا خانم چپ دست بوده. It looks as though she'd holding the gun. In fact, she isn't. It's just sort of lying in her hand. خب دیگه چی؟ پنجره بسته بود، همینطور درم قفل بود. ولی نتونستیم کلیدو پیدا کنیم. چه؟ چیزی به نظرت میرسه؟ من دارم ساعتشو نگاه میکنم. این باید گرون قیمت باشه. سه‌شنبه 5 نوامبر. چه مدتیه که مرده؟ حدود ساعت 11:30 دیشب مرده. اثری از چیزی که نوشته باشه وجود نداره؟ نه، اینطور که معلومه در حال حاضر مشکلمون کلید گم شده است. اگه کلید اینجا بود خیلی چیزا روشن میشد. Suicide would say. شما باید شوکه شده باشین خانم. من هنوزم باور نمی کنم. سعی میکنم زیاد طولش ندم. شما به کارآگاه جبیسان گفتین که وقتی صبح وارد اینجا شدین جنازه رو مشاهده کردین، درسته؟ اینطور که معلومه تعطیلات آخر هفته رو خارج بودین. بله، بعد از ظهر جمعه. ببخشید مدموزل، وقتی دیدیم در بسته است پلیس رو خبر کردیم. فکر نکردین ممکنه بیرون رفته باشن و به این دلیل در رو قفل کردن؟ برای چی قفلش کنی؟ تازه میتونسته برام یادداشت بذاره. یادداشتی براتون نذاشته؟ معلومه که نذاشته. ممکن است خانم آلن برامون تعریف کنین؟ در خارج از کشور باهاش آشنا شدم. داشت از هندوستان برمیگشت. I was looking for someone to share a flat with me. We decided we liked each other. What about the husband? Nothing to write home about, apparently. He drank, I think. Died a year or two after the marriage. Do you know if Mrs. Allen was in any financial difficulties? No, I'm sure she wasn't. Did she have any particular man friend or men friends? She was engaged to be married again, if that answers your question. What's the name of the man she was engaged to? Oh, my God. I haven't told Charles. Who is Charles, miss? The man Barbara was engaged to. Charles Laverton West. He's MP for some place in Hampshire. I should have phoned him. We'll go round and see him. But there'd be no quarrel between them as far as you know. I'd be very surprised. Barbara wasn't the quarrelling kind. What is your own opinion of Monsieur Laverton West, mademoiselle? He's young, ambitious, a good public speaker, means to get on in the world. And on the debit side? Well, in my opinion, he's commonplace and rather pompous. But those are not very serious faults, mademoiselle. Oh, you don't think so? Well, they might be to you, but to Mrs. Allen, no. She would not notice them. You were fond of your friend? Yes, very. I know this must be upsetting for you, Miss Blenderleith, but there are just one or two more questions I'd like to ask you. Mrs. Allen was left-handed, wasn't she? Left-handed? No, I don't think so. No, I'm sure she wasn't. Really? You see, Mrs. Allen was shot in the left temple, and the gun was in her left hand.
Didn't you notice that when you found the body? No, I didn't. It was so horrible, I didn't notice anything. That's understandable, miss. But it seems highly unlikely that a normally right-handed person would shoot themselves left-handed. Have you ever seen this before? No. It's not yours nor Mrs. Allen's? It's not the kind of thing normally worn by our sex, is it? Oh, so you recognise it? I don't recognise it, I recognise what it is, though. It's half of a man's cufflink. Hastings? Once we've got this filter screwed down good Hastings! tight, we can put the new oil in and she will run like a well-oiled clock. Hastings! Hello? چی کار داری میکنی هستینگز؟ داشتم یه خورده رو ماشینم کار میکردم. ولی قرار بود تحقیقاتی بکنی هستینگ، مثل اینکه به کلی یادت رفته. این کارو کردم. فردی هم به من کمک میکنه. فعلا خوبه، کار میکنه. منتها وقتی که قرار شد باشه نماز کنیم سوپ و پاشو فیلر میزنیم. ایشون آقای پوآرو هستن. حالش آقا چطوره آقا؟ من فرد هوگم، میتونی فردی صدام کنی. سلام فردی. فردی پسر باهوشیه. تو دیشب چیزی ندیدی؟ خانم آلن حدود ساعت 6 رفت پای صندوق پست. حدود ساعت 9:30 یه ماشین اومد. مدلش رو تشخیص ندادم، کمی قدیمی به نظر می رسید اما قشنگ بود. مردی از اون پیاده شد که حدود 40-45 سال داشت. با هم رفتن به طرف منزل خانم آلن. قبلا هم دیده بودیش؟ بله 2-3 دفعه. یه بارونی آبی تیره پوشیده بود و سیبیل داشت. یه ساعتی اونجا بود. بعدم دیدم که از منزل خارج شد. رفتن اون آقا را دیدی؟ همه چیز دیدم آقا. شنیدی چی گفتن؟ بله آقای گفت روش فکر کن بهم جواب بده. خانمم یه چیزی گفت، بعدش هم اون خدافظی کرد و رفت. طرز صحبتشون دوستانه بود بله؟ بله صحبت کردنشون به نظر دوستانه بود. پس نشنیدی خانم آلن چی گفت؟ نه آخه اون پشت در بود آقا. خوب گوش کن پسرم. میخوام به سوالی که الان میکنم با دقت جواب بدی. اگه جوابی نداری یا اینکه یادت نمیاد هیچ اشکالی نداره. باشه؟ بپرسین آقا. کی درو بست؟ خانم آلن یا اون آقا؟ فکر میکنم خانم بست، ولی نه اون توی خونه بود. آقای بست، در محکم بست و فوری پرید تو ماشین. بسیار خوب، معلومه که پسر باهوشی هستی. بیا این 6 پنس مال تو. خیلی ازتون متشکرم آقا، ولی حالا نمیشه یه شیلینگ بهمون بدین؟ عجب روی آقای جب سربازرس و آقای پوآرو قربان. روز بخیر آقایون، خواهش میکنم بفرمایید. این ملاقات خوشایندی نمیتونه باشه. خب چون حامل پیام بدی براتون هستم. چطور؟ مربوط به خانم آلنه، خانم باربارا آلن. چی شده؟ واضح‌تر حرف بزنید. ایشون فوت کردن. مرده؟ باور نمی کنم. آخه چطور؟ ظاهرا خودکشی آقا. شما میدونید خانم آلن از چی ناراحت بودن؟ نه نمیدونم، ما قرار بود با هم ازدواج کنیم. بله کاملا درسته قربان. نمیتونم باور کنم. مرده؟ چطور؟ با گلوله قربان. گلوله؟ امیدوارم جراید چیزی نفهمیده باشن. ولی این غیر ممکنه قربان. میخواستم ازتون بپرسم که الو. بله. متشکرم، گوشی دستمه. نخست وزیر. فقط چند سوال داشتم قربان. اشکالی نداره از منشی من وقت بگید لطفاً. بله گوشی دستمه. اطاعت قربان. همین کارو میکنم. از این که حامل چنین پیام بدی بودم عذر بخوام.
پاردون مسیو، اجازه بدین به خاطر امضای خدمت عالی جناب تسلیت عرض کنم. بله آقا، متشکرم. شما مسیو پوآرو فرانسوی هستید آقا؟ بلژیکی. راستی قربان، خانم الان چپ دست بودن؟ چپ دست؟ نه فکر نمی کنم. تا اونجا که من میدونم نه، اون چپ دست نبود، مطمئن. جناب نخست وزیر؟ نه اصلا نه قربان. بله همه چیز آماده است. یک آدم خشک و بی احساس. نمیدونم شاید بشه گفت بی رگ. همونطور که گفتی بیشتر نگران جرائد بود تا خبر مرگ نامزدش. پلندرلیت درست حد زده بود. منتها باید اعتراف کرد که خیلی خوشتیپه. البته خوشتیپ و بی احساس. در یک جمله میشه گفت خوشتیپی که انسان از مصاحبتش لذت نمیبره. مهمترین نکته اینه که همه معترفن خانم آلن چپ دست نبوده. بله، البته برای نتیجه گیری حالا خیلی زوده دوست عزیز. من نخواستم نتیجه گیری کنم پوآرو. ما با یک جنایت روبرو هستیم. به خشوی بلدک برید. شهیر مسیو، یک بار دیگر مجبور هستم به شما اعلام کنم که تا چه حد ناراحت و ناراضی هستم از آهار زدن یقه پیراهنم. توجه شما را به نامه قبلی خود به تاریخ 2 مارس جلب می کنم. پیوست رونوشت نامه قبلی. رونوشت نامه های قبلی را با ذکر شماره پیوست کنید. همشون آقای پوآرو؟ همشون خانم لیمون. یقه من بسیار مهمه. موضوع اینه که اونا چیزی از نامه سر در نمیارن آقای پوآرو. برای چی؟ اونا چینی هستن آقای پوآرو. خشوی بلدک برید چینیه؟ بله آقای پوآرو. دنیا داره به کجا میدونید آقای پوآرو وقتی شاگرد خوششویی میاد نامرم با خودش میاره که من دربارش توضیح بدم. شما این کارو میکنین؟ نه. چرا نه؟ چون چینی بلد نیستم. پس چطوری حالیش میکنید؟ خب بهش میگم گاگه کوب احق نشده است. بعدم یقه رو نشونش میدم. هستینگز دوست عزیز، تو چند سالی در چین بودی مگه نه؟ درسته، مردمان خوبی هن. خیلی هم خوبه. هیچ شده در مورد لباسات با خوششویی مشکلی داشته باشی؟ آره، بارها اتفاق افتاد. خب چی بهشون میگفتی؟ خب میگفتم نشده. منم از ایشون یاد گرفتم آقای پوآرو، چون میدونستم کاپیتان در چین بودن. ولی هستینگز یقه های من مرتبا بدتر میشه. نه، مال شما به نظر من هیچ ایرادی نداره. خانم لیمون؟ حالا چرا از اون یقه‌های معمولی استفاده نمی‌کنی؟ اونا خیلی راحت تره. تو اینطور فکر میکنی؟ یعنی من آدمی هستم که دنبال راحتی و اینجور چیزا باشم؟ نه منظورم این یقه های معمولی فقط مناسب پیرمردای موسفیده. سربازرس جب تشریف آوردن. اون خانم بی تقصیر پوآرو. صبح بخیر سربازرس جب. خب بله صبح بخیر. خب کی بی تقصیره؟ پلندرلیت. اون در خارج از شهر تا نیمه شب سخنرانی میکرده. نباید فکر کرد که اون در ماجرا نقشی داشته. زود ناامید شدی جب، چون هنوزم فکر میکنی جنایتی به وقوع پیوسته. در این مورد تایید ندارم. راستی بخواستم چیزی ازت بپرسم پوآرو. اون روز که جنازه رو معاینه میکردیم تو چی رو تو اتاق بو میکردی؟ صدای پف پفت به گوشم میخورد. سرما خورده بودی؟ نه. فکر میکردم سلولای مغزت پیر شدن.
نکنه میخوای بگی سلولای دماغ از سلولای دماغ سایرین بهتر کار میکنه؟ همینطوره. دنبال بوی سیگار بودم. چرا من متوجه نشدم؟ منم نشدم دوست عزیز. 9 تا سیگار توی زیر سیگاری بود. 6 تاش محلی بود، 3 تاش مال ترکیه. درسته. حتما سلولای دماغت بهتر از چشمات کار میکنن. قول میدم که موضوع ربطی به دماغم نداره. از شامه چیزی دستگیرم نشد. سلولای مغز چی یادداشت کردن؟ خب شواهد جالبی وجود داشت. به فکرت نرسیده؟ نه. بله. بهتر نیست در یک جلسه از فرمایشات خانم پلندرلیت استفاده کنی؟ چرا؟ میدونی چیزی در اون اتاق مفقود شده بود آقای سربازرس. و چیزی هم اضافه شده. فکر میکنم. You know what's worrying me, Poirot? Yes? Yes? What do you mean, yes? I saw you looking at Mrs. Allen's checkbook stubs yesterday. You're too clever for your own good, you are, Poirot. And you noticed as I did that Mrs. Allen drew out £200 in cash from her bank on Monday morning. And 3 months ago, on the 6th of August, another 200. Truly? Truly. And there's no £200 in this house that my lads could find. I'm afraid, Miss Plenderleith, that we are no longer treating this as a case of suicide. Suicide? You see, being as how your friend was in no way, shape or form likely to commit suicide, we have to consider the alternative, murder. Murder? Are you sure? Oh, horrible. Horrible, perhaps, mademoiselle. But impossible? I suppose it's possible. And if there was a murder, there would have to be a motive. Ask me any questions you like. But I don't see how I can help you. On Monday night, Mrs. Allen had a visitor. He's described as a man of 45, military bearing, toothbrush moustache, smartly dressed and driving a standard Swallow Saloon car. Do you know who that is? Sounds like Major Eustace. Who's Major Eustace? He was a man Barbara had known in India. He turned up about a year ago, and we've seen him on and off since. He was a friend of Mrs. Allen's. He behaved like one. Would it surprise you, Miss Plenderleith, if I suggested that this man was blackmailing Mrs. Allen? Of course. So that was it. Of course. You find the suggestion feasible, mademoiselle? I was a fool not to think of it. I wish she'd told me. I'd have told him to go to the devil. But he might have gone, might he not, to Monsieur Laverton West. Yes. Yes, that's true. Which room do you think Mrs. Allen would have received her visitor in? Oh, probably in here. On the other hand, if she wanted to write a cheque or anything of that kind, she'd probably take him upstairs. There was no question of a cheque. Mrs. Allen drew out £200 in cash on Monday. So far, we've not been able to find any trace of it in the house. But I'd like to have just one more look round, if I may. Look anywhere you like. Thank you. Would you like to sit down? Thank you. Cigarette? You are most kind. This cupboard under the stairs, Miss Plenderleith. It's locked. Yes, I've already found that out. Could I have the key, please? I don't know where it is. Oh, that's too bad. Don't want to have to break the lock. No. It might be upstairs.
managed to find it. Good. We keep it locked. Otherwise one's umbrellas and things have a habit of getting pinched. Very sensible. That's mine. It came back with me yesterday morning, so there can't be anything there. Just as well to be on the safe side. Nothing much there. No, well, there couldn't have been, could there? Sorry to bother you again, Mr. Labden West. Couldn't it have waited? This sort of inquiry is often inconvenient, sir. I don't mind the inconvenience if I see the results. Have you any idea yet, Chief Inspector, what caused Mrs. Allen to take her own life? Well, perhaps it will be more understandable, sir, if I tell you that it was not suicide, but murder. What are you talking about? میتونین حدس بزنین چه کسی ممکنه در این مورد انگیزه ای داشته باشه؟ نه، برام قابل قبول نیست. من حتی فکرش هم نکردم. فکر نمی‌کنین کسی که با اون دشمنی داشته مرتکب این جنایت شده باشه؟ هرگز. سرگرد یوستس رو میشناسین؟ یوستس؟ یوستس؟ بله، یادم آمد. یه دفعه ایشونو دیدم در منزل خانم آلن. به نظرم آدم خوبی نیامد. اینو به خانم آلنم گفتم اون آدمی نیست که بعد از ازدواجمون به منزل ما رفت آمد کنه. باید برم لباسمو بپوشم. خانم آلن چه جوابی به شما دادن؟ اون موافقت کرد، چون همیشه به نظر من اعتماد داشت و طبیعی بود که بعد از ازدواج هم درباره خیلی از دوستاش تجدید نظر بکنه. خب دیگه سوالی نیست. صحیح. ممکنه بفرمایید شب 5 نوامبر سرکار کجا تشریف داشتین؟ کجا بودم؟ من کجا بودم؟ این سوالات کاملا معمولیه آقا، باید مطرح بشه. فکر می‌کردم مردی در مقام من ممکنه مستثنا باشه. استثنایی در کار تحقیق وجود نداره قربان. بسیار خوب. من در مجلس عوام بودم. حدود ساعت 10:30 از اونجا خارج شدم و به تماشای آتش بازی رفتم. بله، خیلی برای تماشا اونجا بودم قربان. بعدش هم اومدم منزل. کی به منزل رسیدین؟ حدود 11:15 یا 11:30. کسی در رو شما باز کرد؟ نه. کسی رام ندیدین که در اطراف منزل باشه؟ نه. نظرت چیه سرباز؟ دنبال مدرکی میگرده که غیبت خودش از محل وقوع جرم ثابت بکنه. من از بابت اون نگران نیستم. پلندرلیت باعث نگرانی من شده. میخوام بدونم چرا در موقع سوالات ما با ناراحتی جواب میده. این دیگه در حد کارشناسی توه پوآرو، چون همیشه دنبال نکاتی میری که به جایی منتهی نمیشه. مثلا تحقیقات و بررسی در مورد ته سیگارها. البته امیدوار کننده است. Tantalizing ditty, the tune is catchy and the words are witty. Could be it's a country or a city. Is it Tokyo? No, you gotta work south a little. Is it Kokomo? No, you gotta work east now, boys. Here's a cool Pacific Oriental. Has a native beat that's fundamental. That came way before the continental. Is it Mexico? Nunca, nunca. Is it Borneo? You're getting warmer 'cause it's Hindustan, where we start.
سرگرد یوستس اینجا؟ اونجا. سرگرد یوستس؟ بله. سربازرس جب هستم از اسکاتلند یارد. بله. چیزی میل داره؟ نه متشکرم آقا، میخواستم با شما صحبت کنم. بله. ممکنه بفرمایین این طرح؟ Well. Think of you. Not often I get honored by a big gun like a chief inspector. No, thank you. Huh? You smoke Turkish, I see. Yes. Would you prefer a gasper? I've got some. Somewhere. No, this'll do fine. Thanks. I think you knew Mrs. Barbara Allen, Major Eustace. Ah, yes. Very sad business. I saw her in the paper last night. You met her out in India, I believe? Yes. Some years ago. Did you also know her husband? No, as a matter of fact, I never came across Allen. But you know something. شما مدت‌ها در هندوستان بودین، درسته؟ بله. اتفاقا در همون جمع با ایشون آشنا شدم، در یک مهمانی خصوصی. بله. خانم آلن به هیچ کس چنین چیزی نگفت؟ ممکنه. چیزی که میخوام بدونم اینه که شما و خانم آلن در شب 5 نوامبر ملاقات کردین؟ ملاقات کردم. فکر میکنم به منزلش رفته بودین. بله درسته. میخواست در مورد یه سرمایه گذاری نظرمو بپرسه. هیچ اشاره به قصد خودکشی نکرد؟ نه کوچکترین اشاره نکرد. در واقع وقت خداحافظی بهش گفتم به زودی تلفن میکنم و به دیدنش میرم. گفتین تلفن میکنین؟ این آخرین حرفتون بود؟ بله. عجیبه، چون طبق اطلاعاتی که من دارم شما مطلب دیگه‌ای بهش گفتین. در آخرین لحظه که شما اونو ترک میکردین گفتین روش فکر کن و بهم خبر بده. اینو بهش نگفتین آقای سرگرد؟ تا جایی که به خاطر دارم بهش گفتم هر وقت که تونست خبرم کنه. نباید انتظار داشته باشین که آدم کلمه به کلمه حرفاشو به خاطر داشته باشه. Excuse me, Major. Deirdre says we need some more gin from the cupboard. Get a couple of bottles out, will you, Trevor? Right. You own this place, do you, Major Eustace? Wish I did. Little gold mine, this. You say that Mrs. Allen asked you to advise her about سرمایه گذاری؟ ممکنه اون در این مورد 200 پوند به شما سپرده باشه آقای سرگرد؟ منظورتون از این سوال چیه؟ از قرار خانم عالم مبلغ 200 پوند از حسابشون برداشت کردن. مقداری از این پول اسکناس 5 پوندی بوده که میشه از روی شماره ها ردشون رو پیدا کرد. این کارو بکنید و از اینجا برید. ردشو پیدا کنید. به من مربوط نیست. اون پول به خاطر سرمایه گذاری به شما دادن یا به خاطر حق و سکوت؟ شما اجازه ندارین اینطوری با من حرف بزنین. گوش کنین. واقعیت امر اینه که من به خونش رفتم. منظورم اینه که اول تلفن کردم. چه اونجا رسیدین؟ نایت مووی. حدود ساعت 9:30 نشستیم و صحبت کردیم. و سیگارم کشیدین؟ بله سیگار کشیدم. کار خرافی کردم؟ کجا با هم صحبت کردین؟ اتاق پذیرایی. همونطور که گفتم نشستیم و حرف زدیم درباره سرمایه گذاری. بعد از اونجا خارج شدم حدود ساعت 10:30. فقط در اتاق پذیرایی بودین؟ بله. یا اتاق بالام رفتین؟ نه. ممکنه لطفاً دکمه سردستتون رو نشونم بدین آقای سرگرد؟ دکمه سردست؟ البته اگه بخواین میتونین نشون ندین. من چیزی ندارم که پنهان کنم. چه اینطور شده؟ چی؟ اون شکسته؟ بله شکسته. امروز صبح متوجه شدم. در اولین فرصت باید عوضش کنم. تعجب نمی‌کنید اگه بگم وقتی پیش خانم عالم بودین اون شکسته؟ من که نگفتم اونجا نبودم. بله ولی یه قسمت دکمه شکسته در منزل خانم عالم پیدا شده. البته نه در اتاق پذیرایی بلکه در اتاق طبقه بالا، یعنی جایی که ایشون به قتل رسیده. که اینطور؟ بله در همون جا که از نوع سیگارهای شما کشیده شده. میخواین برام پرونده بسازین؟ من اون شب پامو اونجا نذاشتم.
لزومی نداشت چون میدونستید اون مرده. نه یه دقیقه صبر کنید ببینم. شما گفتین یه نفر شنیده که من دم در با خانم آلن حرف کسی می‌زدم و نگفت شما گفتین با خانم آلن صحبت میکردین. شما وانمود میکردین که دارین صحبت میکنید آقای سرگرد. این یک حقه قدیمیه. خدای من این حقیقت نداره. رابرت ارسکین یوستس، ازتون میخوام با من به اداره پلیس بیایید. نه. سلام. بله بفرمایید. میتونم لطفاً با خانم پلندرلیت صحبت کنم؟ بله اگه اینجا بود میتونستید باش صحبت کنید ولی اون رفته بازی گلف. گلف؟ بله آقا، در حالی که تفلکی خانم آلن بیچاره هنوز توی سردخونه نگهداری میشه. درسته. واقعاً که خیلی سخته. ببخشید خانم پیرس. من اسمم هرکول پوآروه خانم پیرس. اسمتون رو شنیدم. دیگه بهتر. خانم پیرس، من مشکلی دارم. دیروز به اتفاق سربازرس جب به اینجا اومدیم. همه جا را جستجو کردیم به جز یک قسمت از منزلو که خیلی مهمه. میخواستم ببینم اجازه میدین من؟ خواهش میکنم بفرمایید تو. شما خیلی مهربانید. متشکرم. اگه به شوهرم بگم شما اینجا اومده بودی خیلی خوشحال میشه. اون همیشه جریان کشف جنایات توسط شما در واقعا روزنامه‌ها لطف دارید می‌خونه. خانم پیرس، اجازه هست؟ البته بفرمایید. اما از دست این روزنامه ها همیشه جنجال به پا میکنن. خانم پیرس، خانم پلندرلیت برای بازی گلف کجا میرن؟ مطمئن هستید که مشکلی نیست کاپیتان استینگز؟ اسم پوآرو باعث میشه بعضیا درست بازی نکنن. شما مشکلی برای بازی کردن ندارین قربان؟ نه مشکلی ندارم. این طرف باید سوراخی باشه که توپو به اونجا هدایت کنم. اون پرچم اونجا میبینی؟ نه. جلوی اون درخت که برگاش قرمز شده؟ بله البته. سوراخ مورد نظر اونجاست. نه. اصلا میام آقایون. خب حالا اون توپو با این چوب بزنی. شروع کنید. با دقت تمام. باید بزنم به اون پرچم؟ بله بزنید به اون. مثل اینکه توپ به اون پرچم نخورد. بدشانسی آوردیم. هستینگز اگه قرار باشه هر دفعه اینقدر وقت تلف کنیم چطوری میتونیم خانم پلندرلیت رو پیدا کنیم؟ نمیتونیم چون 1 ساعت و نیمه که بازی رو شروع کرده. ممکنه در راه بازگشت اون رو ببینیم. بهتر نیست که اینقدر دنبال ساترای آشغال نگردی پوآرو؟ بازم یکی دیگه؟ سومیشه هستینگز. امروز یه نفر بد آورده. این چوبا زیادم مقاوم نیست. 3 تا چوب شکسته پای 3 تا سوراخ. علتش چیه؟ خانم پلندرلیت خودش از شر چوبای گلفش خلاص میکنه، اونم در جاهای پرت و دور از نظر. سرگرد یوستیس عامل قتل نیست هستینگز. بازم توپتو گم کردی پوآرو؟ مخفی شو هستینگز.
میبینیم. به حد کافی تماشا کردیم استینز. متاسفم که مجبوریم بازی خوبمون رو تمام کنیم. باید فوراً به سربازرس تلفن بزنیم. بریم. چرا باید یک خانم عاقل در چمدان گرانبهایی که حاوی 2 مجله است 2 سنگ بگذاره و اون رو بندازه وسط دریاچه که غرق بشه؟ در این مورد نگران نباش. جوابت داره میاد. اون چوبای مرغوب بازی گلف و چرا باید بشکنی؟ منم دیشب ساعت‌ها بیدار بودم و به این موضوع فکر میکردم. آروم باش سربازرس. خانم پلندرلیت آقای پوآرو. متشکرم خانم. I'm sorry I'm late. I just come from Barbara's funeral. خیلی لطف کردین که تشریف آورده. لطفاً بچینید مدموزل. خبرهای خاصی براتون دارم. I read it in the papers. Major Eustace has been arrested. It was murder then. بله. درباره توطئه‌ای که با مهارت طراحی شده. حالا مدموزل میخواین براتون توضیح بدم که چطور و چگونه به این واقعیت پی بردم؟ البته روش تحقیقیشون مختص خودشونه. از اینجا شروع میکنیم که بوی سیگار در اتاق پیچیده بود. من که اونجا سیگار نکشیدم. همینطوره. و با اینکه در زیر سیگاری حداقل 9 تا ته سیگار وجود داشت. Very odd that the room should smell as it did. هوای اتاق تازه بود. هوای تازه؟ منظور؟ The next thing that attracted my attention was the wristwatch worn by the dead woman. What about it? نکته دوم ساعت مچی بود. با تجربه ای که من دارم معمولا همه مردم ساعتشون رو به دست چپ میبندن. درست؟ و حالا دوستان میرسیم به میز تحریر و مطالعه. فکر میکردم پوآرو. به ورق روی دفتر یادداشتی که کاملا پاک بود توجه نکردی؟ The sheet was clean because Barbara hadn't written any letters that day. Yes, she had. فردی میگفت دیده ساعت 6 نامه ای رو پست کرد. عالیه هستینگز. بنابراین ورقه زیری که باید اثر دست خط روش افتاده باشه کجا؟ ضمناً نکته جالب دیگری هم در مورد میز تحریر وجود داره. شما بهتر وضع میزو به خاطر دارین سربازرس. اجازه؟ دوات با دفترچه یادداشت وسط میز بود. قلمدانها سمت چپ، تقویم و مداد سمت راست بوده. درسته؟ درسته. پس متوجه نشدین. قلمایی که مورد استفاده قرار می گرفتن تو جا قلمی سمت چپ بود. آیا قلمدان اگه در سمت راست باشه برای کسی که راست دسته راحت تر نمیتونه باشه؟ خب من برای خود تصویری رو مجسم کردم. تصویری که نشون میده خانم پلندرلیت بعد از تعطیلات به منزل برگشته. خانم پلندرلیت در اتاق باز میکنه و میبینه دوستش کف اتاق افتاده و یک اسلحه هم در دست داره که دال بر خودکشی اونه. And naturally
since her friend was left-handed, in spite of everything Miss Prendergast has done to convince us that her friend was right-handed. ضمناً نامه‌ای هم برای شما وجود داره مادمازل. نامه غم‌انگیز و تأسف‌بار از زن جوانی که به خاطر باج‌خواهی و حق و سکوت به زندگی خودش خاتمه داده. در این لحظه به طور ناگهانی فکری به نظر شما میرسه. بذار اون بر تنبیه بشه. شما نامه رو با ورق زیرش بر می‌دارید، بعد میرید طبقه بالا و هر دو رو در آتش میندازید. بعد زیر سیگاری رو به طبقه بالا میبریم که به نظر بیاد 2 نفر در اونجا مشغول صلح. You also have a lucky break. You discover a fragment of Major Eustace's cufflink in the sitting room. بد بودن. قسمت شکسته دکمرم به اتاق بالا میبرید. به این ترتیب صحنه رو آماده میکنید. You take the pistol from her left hand. You wipe it clean and put it back in her left hand. You bolt the window and lock the door. There must be no suspicion that you have tampered with a room. همه چیز حساب شده است. بله مادموازل، با مهارت نقشه یک قطع کشیده میشه، اونم با طرح یک نقشه ماهرانه. یعنی توطئه برای قتل سرگرد یستس. اون قتل نبود، بلکه عدالت بود. اون مرد باعث خودکشی آلن بیچاره شده، فقط به خاطر اینکه اون در هندوستان با مردی ازدواج کرد و ازش بچه دار شد. وقتی بچه مرد اون به انگلستان برگشت، با چارلز آشنا شد و تصمیم به ازدواج گرفت. خدا میدونه چرا آلن بیچاره خودکشی کرد. تا اینکه یوستیس شیطان از هندوستان برگشت. اگه شما نامه‌ای که به من نوشته بود میخوندین میفهمیدین چرا من این کارو کردم. نوشته بود من چارلز رو دوست دارم، بدون اون نمیتونم زندگی کنم و برای نجات خودش نباید با اون ازدواج میکرد و برای این کار بهترین راه رو انتخاب کرد. کاش نامه‌شو میدیدی. اون وقت شما بهش میگین قتل. برای اینکه قتلم هست. مردی رو که شما میخواستین تو تله بندازین قبلا به زنده رو افتاده. واقعا شما میخواین نابودش کنین؟ شما میخواین انسانی جانشو از دست بده؟ یوستیس یا هر انسان دیگه ای که باشه. نه نمیخوام. کاش میخواستم ولی نمیخوام. من که گیج شدم. این دفعه جنایت و خودکشی جلوه ندادن، بلکه خودکشی رو جنایت نشون دادن. اونم با چه هوش و ذکاوتی. هیچ نکته ای رم از قلم ننداخته بود. یه دقیقه صبر کنید ببینم جریان چمدون چی بود؟ همینطور چوبای گلف؟ اونا مال خانم آلن بود. خانم پلندرلیت میخواست ما رو قانع کنه که اون خانم راست دسته و قاتل صحنه رو اینطور طراحی کرده. چوبای گلف همشون مال چپ دست ها بود. درسته. اون سعی داشت کاری کنه که توجه ما به یک نقطه انحرافی کشیده بشه. بنابراین از اون چمدون که در آب انداخت به عنوان رد گم کن یا چی؟ یک حقه. کاملا درسته. حالا دوستان من وقتشه که شما رو دعوت کنم به نهار. دانلود بروزترین فیلم ها و سریال های دنیا در
رسانه اینترنتی نایت مووی. آدرس ثابت سایت ما www.nightmovie.net